گسله مرده از مسیح غذا نمی‌خوریم. چه پنگیری بچه‌تاییه؟ والا ایتی کشته بکن. نباید چه غذا بخوری تا جون داشته به ربره یه کاری کنی. تا غذا نخوردن کنی چه درست نیست والا. اصلا خوردم بابا. اصلا دستم به هیچ جا بند نیست. بله دستت که باید که بکن. خالی خبری نبود ماما؟ نه. هرچی به صابونه میگم بیا رنگونه رو به محل همینه. نونم چه کنم ماما؟ میگه تو یه سال قرارداد داری تا قراردادتون راستی تا قرارداد بیا. واجب خودش بگو من خوب کنیم. الو. خوب کنم داری من قربونه چه کنی چه خبر؟ اما با قرآن یادم رای. حالا یادم میاد. چه خبر چه کنی؟ کورنی؟ تو بنزه چی کنم؟ پیل جور که چقدر جور چه ایت الان 200 3 ساعت مونده رن هونه بده مقدار خیلی کمیش مونه مثل هونه بفروشم رن هونه نگه نیمت چی کنم؟ ما آشنا نوری حداقل برم تش برد ماسکه اصلا اجازه نیه خون برم تش اصلا گوشیم جواب نیه حالا اول برات بقیه قرض کنین کسی داره چیزی کمکت کنه یعنی بر هزاران نفر زنگ زدم حضوری بره بهتره به نظرم تا زنگ زدن حالا هر کنه یه قرد 10 تومن 20 تومن هرچی هر چقدر داشت ایدی یه 50 متر اینش وام سه حساب کارش میدونی چند سال با واسه کار کن تا 50 مترش دیگه همه با هم کمک کنیم مشارکت کنیم تا بتونیم این کار جمع کنیم نونم محمد چه کردک زنگم زیبی با خون جورش کردم نونم در راست بود دروی کن با جورش کردن جورش کردم مواد چیزی داره هیچی رو خوش ناره هیچی ناره خودی دوش که رای بیان خوش بیا اون مطابق کسش اورم نگهبانی که و هرچی در آورده کشی خدا کور بیلا برده یعنی مغزم ده کار میکنه بخوام بیام میره الان نگویم میرو بخوام جورش کردم گو جورش کردم تا سگو زنگ زنم زی گوشنه قطع کردم خیلی زنگش بزنیم ببینیم چه کرده کورنه حالا تا بعد زنگش بزنم نون بخواه چیزی بخواه اصلا اشتها نارم دلم میره چی بخورم یه چیزی بخواه لاغر بتری دنبال بچهت بجردی من یه مقدار پیل تلسون جور کنم سید بیاین نبسون نمه کارتیان یا نه وخش اپراتور شهرنده نه اختیار داری گار دیناره نه؟ یه مقدارش دیناره یه مقدارش بلخومونن یه همینی در توانم بی یا بیشتر ناشتم همه پس اندازم هم یه بی خواهش کنی مهم یه چی لنا پیدا بود حالا دورم ای پیدا بود حتما پسش دارم خدا را طوری نی حالا وقت داشتی سر فرصتی دی مشکل ناره صدام خواهش کنی نون تا بخواه نجران نبو پیدای بو انشالله اصلا دست دلم هیچ کاری میره پایه جاهای نون بخور دو تا خیلی با گسنه ببینی با نظرت پیدای بوده ماما بیا چون دورم تیمو بگو بی
این سمسی خوش نچه که؟ سیدنا سیدنا این ما سمسی خوش لنگوی نه باید دو پوشاره سیروسیش انگوی سکچیلونی نگه برشون مفروشون من چقدر دیگه همون سیستمشون همینطوری ریال که همون سیستمشون این هم میپیلله نوان بیسه دبایی بیشتر نوان لاین نبرشت هم چه جوری بوه نه چی بوه دوارته میگم موبیل میخوام شرمونده یا مامانم چه کنم دست من خالی و قدم چه لباوات هم گفتم نماشلی فروشم فروش برای چه لاین دمجیش کنه چقدر بوه 500 من خواستم بس غذاتنی خیلی قشنگ جوابش رو بگو چی الو ممنون و مارو نه خبری اشنا زنگ سوال للکی پرسی چته بین تو یه ساعت پیش از زنگ نزدی گوی جورش کن کورو جورش کردی ولی به اونه بومینو یعنی چی نیا بیاره کار دارم بگم ما هر جا برم ایدی بامه نیو بونه یارمش باشه خداحافظ کی بیزنده ما؟ محمده بگو چه؟ میگو پیله جور کردم چه؟ هرچی اصرارش کن گم بیا و گنیا گم تو کورنی گم و یه شطر آدفست دادم که ایدینه نه گم و هر جا برم میرم بامه ایدینه یارم هیا خواهم فاشا و ایدی گم جهنم های خوصی دوریش نه راستم؟ من زمینی چی داشتم این از گفتم خطابم نمیگو چی خطابم نمیگو چی ایدی بیا زنش بسه تا بیا نره اون روی چی عشق بودم کی؟ روزی قهمگین زن یه قهمگین زن که خواستم لگه چه و چی نکنه کار نکنه الو ایدی کورونی زیبیو کارت دارم محمد زنگزه زیبیو خداحافظ میخوام اون کرد هر اون جمعش کنم نامید یعنی؟ لفتش ده لفتش ده میگو ترافیکم خدا کنه راست گفته بود پیله جور کرده بود خدا کنه راست گفته بود پیله جور کرده بود جورش کردنم خیلی مهمه احساس میکنم یه جا دیزش اندقه خودش او آنه که اتولیه سره اینجور کن ایدیه خوبش نوازنیت پیله جور کن ماما زبری باید مطمئن مفجر باشه هرچی گم بیایی رو قبول نکن مثل اصلا گتنم نیارم با خون گم هر جبرم میرم میرم گم خاصی خوش بیرون گم پارک کوپاش همین چشم همین نه حساب سنباد حواسی رو نه
دیمونی من ایدی بچه شده زیانه فهمی؟ از زرت پرتی کنه الان خدای دونو دوباره تسبونه بیاری ما هم داره به نوبه خوش تلاش خوش کنه کورنه یه قسمت ای بر او بر فرامونه یه بستا ای خدا مستابیا بابت که بیاری یا تو اشکایی بیار فاطمه چون؟ خسته نمو با ویل کیه اصلا نمیدونم کسی گوشه یه جری یه ساعت مایی رو معطله و جرمایی موردیم داخل ماشین با پیاه درایی که پیل جور کم خب با بدونم کل جور که یا نه دوباره یه بدبختی دسترم نیاره دیر رو بیم حداقل برای یه زاده پیل زنگ ایدی زنگ الو کجانی؟ خود برای تایی من رختم میشن خب باشه حالا یا خدا اصلا رختش هم بدون میخواد به درو خب مخوام ترا برم چه کنم ایدی تو چه طوریه؟ برو حسودی تیا بو؟ نه حسودی چه برام یه آدم معتاد مریض که بیماره چه حسودی داری که تو حسودی کنی باش میگیری بیری ایدی بیلی شکل بعد موی بینه بد بیو سه ها ته کانونو ها بیو ها باش سه دورا ایدی ایستنانه که نوی رو سلام چی جورش کی؟ جورش کی؟ هیچ چی خوابت باز باره نیا بخونی آوردمش ها میرمه میخوام بیرمش ببینم من چی داریم بیا کی بیا وقتی که خدمتی های ای همه پیل ایرو چی خواه؟ محمد این نکور آوردی کار ناشتم نیا بخوام کار ناشته با کار ناشتم بعد پیل میخواستی پیل خواسته ولی کور آوردیش ها بعد پیل میخواستی ها پیل خواسته مثلا حال داری ایگان کور آوردی کار ناشتم نیا بخوام بخوام چرا بخوام بعد پیل نخواد بعد گوش به بعد پیل نخواد دست کار داری کور بردم شخصا من یوبو کار ناشته با کار ناشته بود در رفیق میسه کار ناشته او رفیقه شمارش میسه تو کار شمارش ناشته واسه شمارش با کار ناشتم کو بعد پیل نخواد ای خام پیل خام ولی چه قیمتی کو بعد وقت شماره یعنی سرتاش که نه هزار تومن هم به تینی من واصلش دنیا واسه ایدی بدون نتونستیم وظیفه کنیم راه پیدا بودم شو خون نزافتش کن ای خیلی باید اتی ترسی چه ارزا داشتی نه اتی ارزا داشتی موضوع بس بیت نیت زینش نه چه برام باز زحمت پیدا دست بیارم سلام کن بسی برای آزارش کار ناشته بودی گوشمو بده ایگو من میخوام با هر پیلی بچم آزاد کنم این پیل کور آوردی کار ناشته مثلا زمین داشت زمین کوری زمین داشت مثلا کار داشتی زمین فروخت فقط هر کی نشناسه میشناسمت یا اون باز زنده که میگم این پیل کور آوردی به خاطر دور همه کار زنگ زد چه کلانتری کار داری تابیا بود. زنگ زد کار داری زنگ زد وقتی چی باشه زنگ بزن کلانتری زنگ بزن همه چی زنده ای تو نیدونم زنگ کوری داشتی که زنگ داشتی
نه راست دریای برد ایگام پیدا خب باش بگو همین رو برو نره یا از دوباره شروع چه پیلت شو ته بنده خدای قردستان ببین که ته بنده خدای قردستان برش کی کن ته کو بنده خدا قردستان اصلا دزیمش خد چه کی کوره دزی پیله دزیم اصلا من یا بو به ای چاله مسامنی مجبور بیام چای دزیمش مجبور بیام اصلا ته گوت سی خطو اصلا بلان کسان که بعد پیله پینی خاصی پیله خان من یا بو به هر قیمتی من یا بو نه زنگ نزد عمویم نمیبرن زنگ نزد زنگ نزد چه کار داری اصلا دیگه ایدن بدبخت نیش بیای مثلا وقتی فاطمه رو خوشبخت کنی خودم خوشبخت کنی اول دونش خود دور من نزاعت کنم بخاطر دور میکاره چه یعنی میکاره میچرد مثلا قشنگ توضیح بده تو برو وقت کن باشه برو یه دزه که واسه نشه بزنی دو قشنگ سکم میتونم سی خاطر یه پرونده رو سنگین هستم محمد اگر بخوام این پرونده خیلی پیله یه بیشتر از اون چیزیه که خمونه خیلی دوش گفتی میده خیلی خوشحالم مجبور کنم روی کارش نزنم کوره دزیشون اونای بنده خدا راندزیش ببرو آدرس هم بده ایدی بریز برش که خبرت چه کنی چه کار داری هم اصلا خبر ناره چوری برش که یه خبر ناشته من یه خبر ناشته بود من یه خبر ناشته من میتونم با پیل دزدی دور من آزاد کنم صبح همون سیاه گردن رو میگیره 5 دقیقه به خود زنگ زمان چلاته میگه چاله اقام چاله برسم به اصلا به چند برای ریدی برای شام تا خنگام موش گربه فقط وصل جون هم دیگه بیا برم بینم من آدرسش کورونه تو هم میخوابی داخل خب برم بینم من چه خاکی مسترم ریزه اصلا اگه اصلا این تو که اصلا معلوم بگیره چی کرو؟ نشناسم سادینا بیا بشینم برو رفیقه چند خود بهتر واسه میگم ذکری تو قیافت خیلی آشناست کجا دامی و یادم ما پیش با هم زندان رفیقه دی همه چند زنیا موتا سستان لکه خود سه خود برو رقم تو آپاسی همین کار ارزه همین کارم نوری تو واسه نشانه خجالت میکشه تو زیکنی؟ این نیست برو نه یه نه باید حتما بیا نه بلش کن بخاطر بلش کن نه چی فشی سام برو بلش کن برو سلام بلش کن برو چی قشنگ بگید خود بگیرش بگید چی بعد بگیرش برو شاب برو با مسئولیت نه بیا ایدی خب رام تو یارم بیا اینم ماشین بشی خود بشی با برو همیشه باعث دردسری محمد باش دردسرم ها خواهش مستر تو با انتخابه چه انتخاب آدم نبی تباجی برای شیک نیو آدم بی شیک اون و یا دیش خواه بلام کردی؟ ارزه 9 دقیقه توی زور کن دور تازاد کنی اما پیله هر طوره خیلی خیلی جور کنی ای بخواستم و دزی بی ترسم 100 جا دزی کنم ولی خب دزی کردن نیستن و ریزه نه و درخواست کردنه مخوانی هم خب بوام و یه بدبختی دیگه بیچارگی دیگه یه زمانی اعتبار داشتم الان چون معتادم یک کسی کاری من نداره خدا هم یه نه یکم اتفاقا با یکم با خود بیومه که بینی سی چی اتفاق باسید بسه خیلی حرف ساری گل بمزه یک حالا جاش نیست بگم حالا بچم نیستن یعنی اگر من یه موقعیت دیگه میتونه بدیام اینطوری نیلشتمت فقط به خاطر خودم خواستم به خاطر خود بدبختم که به خاطر خود هونه نمه داشتم مثل زندگی بهتری داشته بود نه چی تو بود یه نبود چون آدم با حرمت نگه داره یه سل به کوه برم آدم باید حرمت نگه داره و واپس شانس کنه همه پولل پشت سرش خراب بکنه برای دست ایدی هم در نکنه با یه بچه یا میسته یا کار سختی چه؟ نه همین طبقه 2 میرم مسکن میره نه؟ همین مسکن طبقه 2؟
بدیم به باطن میام چه؟ میام چی نیه؟ ما مولود زنگ زنگ پلیس انجلی برنو مخ فراریون باز دوباره درد سری یو بو من چی؟ میام خاطر بر صحبت کنی باش من من بیام جری برنو میام داخل نمیتونم بیام من یابو میخوام تینا ای دیگه من نیام خدا بره و خدا جلو خود دزیش هستن هم خود پیله دام تونه در کاری خیلی کنی بخیر اثبات کنی بخو پیله دام تونه ولی هر کاری دوست داریم میام اگر اومد میرو زنگ پلیس ای دی تا میره واسه حواست باش خوب در نره کو همین دومی من طلاق دادم اپراتور بیا اپراتور به جایی که الان هر فیلم جمع کناستی دوباره باید ایور بر بگرد و جمع کوریر معبد جمع بکنم زندگی بالا پایین زیاد داره. بالا این مخ همش پایینه هیچی بالا نمیاد نه خدا کنه آدم خوبی بوده گذشت کنه. سلام میگم منظر خدا داد همینه؟ باره دورشی؟ بابا؟ کورنه؟ فکر کنم همیشه دور ماشه و ماشه درستشه فکر کنم مور باید دست در نکن خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ وقتی مزاحم کنه بیا نام چطوری هم بتونیم مثلا بفرمایید دوشو نتونه دوزه؟ شما دوشو نتونه دوزه؟ دور؟ بله کوره اطلاع خب کوره اطلاع داری چی سیته گو؟ خب توضیح بیام چی سیته گو؟ نه همینه چه دوست داریم خب اجازه تا توضیح بیام ایمو میره سابقا بعد خودم زندان بی بعد دوام تازه گردزیه بعد دنبال پیله گشتیم به نظرم اومد دیوونهشان خالیه اومد کیفتونه دزی بعد ما تا فهمیام نخواستم خب پردوز ایشانی به خدا اصلا ایمان اگر این بی خود نیو اصلا نیومه گوشیم کن نه سکن آقا سکن یه دقیقه گوش بچینی نه سکن به خدا اینترسم نیارمش حالا زنگ زنیم اینترسم نیارمش حالا زنگ زنیم پلیس جون یه دقیقه زنگ بزن دوار داریم تازه دوره تا گفت بابام یه دقیقه تو گوش بگم چی ما کیف و دوزیه بنداز نگیرم این دورم تو گوش به توضیح بیامسید اگر توضیح قابل قبول نبی هر کاری که سکن گوش به شما کیف و ندازید ما خودم ما ندازیم ما فقط چه فرق میکنه؟ میره سابقم بی اصلا بی اصلا چنین چیزی نمیکرد کنیم یه دقیقه گوش یه دقیقه زنگ نزدی خواهش کنم یه دقیقه زنگ نزدی یعنی چه؟ خواهش کنم سکو گوشم به خدا قسم با دوار داری خون بیام دوره دونه به چه بدوزیه الان 2 هفته باش خبر نارم این میرم من فکرم میرم دزی دور من رم و هزار زور جوزیمش ادرایی گفت نه من ندازیمش گفت پیل نیاز داریم اومه اینه نامور و هزار زور زیر زبونش کشیم در اومه گفته ایشانه جون خود اصلا بین حرفش تزایی سکو اصلا نگو سکو حرف نزدم خیلی بزن نزدم سر در شکایت نکن برای مرد بیارش خوش معاملون برو خوش ورد برای خوش ورد بفهم خوش ورد بیار خوش ورد هم باید زنگ نزدم سر نمیام داخل نه چی زنگ زنم پلیس قول دارم
ارتش مسئلت خواهی کنم توضیح بده که سی بچه تا دزیر سی خاطر همین کاره کردی بیا برم برم مسخره بازی بزن رو به جایی که الان من و دیم دورم بگردم دارم دامن گند کاریر کنم نه سپا مال کسی تسلیش دزی اخی چند کنه اخی نازد کنه مال کسی مخم آوردنش کسی نداره مال خدا ای بخاطر که نبیری استاد بده بگو. من میخوایم من خودم اصلا بنشم وقتشم بخاطر زمچه به زمچه بود یا اما باید میکشم بخاطر بچه این کارش کردم خدا بخاطر بچه مونی کاره چی کرد نمیگی توش؟ بخاطر بچه به تو هیچی گیری و بچه ها بخره نه بچه مدرزی هم بی بخاطر که مردم رو نفی نیاز باشن و موقع 15 نیم بی با خدا ناخمون هم ناری چی بگی؟ معذرت خواهم من یه نبو افشین اصلا خوش بنده خدا گرفتاره تو دست سالیه باید بیای چیت مردم بودیزی باید بیای مال مردم بودیزی قرار هر که دستش خالیه بیا دست دوزی بزن دست شرایطمونه دنیا الان بودم به چند مریضه ما الان بهونه که بهونه سهرا الان پیل بالا رنگ مونه تو برداشتی من مجبور بودم کارش کردم تو حاضری سی سکوتی مثلا که به چند کلو بود چند نفر بعد وقت می یکی دونه بعد وقت می ما نه معذرت یه شرطشه یه رسمشه خمون فهمیم اشتباه کسی همین خاطر رو بردیمش داره رنده یه وسیله هم برده بیه والا با اونو مثلا چه رفته در بودی آقا انجام ما خمون نه استاد در چیز نده یه چیزی فقط خمون وجدان رو نداشت این مال مردم ما نیست به همین خاطر رو بردیمش داره نه تو خودبوی آقا گذشتی کنی نه دیگه ما میره خواهشه دیکنی اگه یه نیو میمان نیو وردیمش داره رو برحالی که تا دست دیره تا بخوصی پیداش هم بگردیم شاید چند سال طول میشش همین یکی ما میمان رو ریوتی زنیم برحال هم بابا غیر از اینکه بگیم شرمنده دیگه چی داره شرمنده درد حال میدان میکنه شرمنده پیل بو اگه لیمان نیو وردیم نه چند پیل سال رنگ موی بو بیده دکتری دنبشه می بو آخر خب خواهش دیکنم تمنا دیکنم بو کسی که پرستیدی بعد در کنار داری یه هم بچه جیر بی حقیقتش بچه شما دوز برده خوشم زندان بی معتاد یراش آزاده بی بیزن بچهشه برده که پیدش خواستن سیمیو یومه دست بی کار ده هنده نه قصدی نه غرضی پشتی کار بی خواهش دیکنم بو اخشش معذرت کنیم با خدا التماس کنیم شرمنده بو اخشش نه اون اولا بکنم چه یکی گوی آقا تنگیز بی باش ما معذرت می‌کنیم شرمنده کنیم شرمنده ما عادت باید میکنیم ولی خودش کار خوبی نکردیم ما این دونیم یعنی کارش این دونیم آی پیناره کار سه نه یک جیر مخم آیدن سر کار پیش کارم به تا برم شایر دیسی یک کنم جیری بچه شیطور بیاره یک جیری بچه شیطور الان هم زنگ زده چنان تلگرام باید یه خواست زندانی فراری دوباره برین که نیم زندان سودی دست در نکنیم ممنون تو باش بلو ندارم من میشه دست در آقا بیه چوی میای در کنم نظرت لازم زمان داشت بودی بیو معلوم اکرکو بیدیم اون اسمت چی بیم؟ محمد کار خویه یعنی سعی کن کار سعی کن آدم مشکلات برطرف سر داشته بود لاش کن یا این نه داشته بود
میخوام نه نه تو به تو زور شکر نه، مثلا نه. نیازی نیست تو زور شکر بخور عزیز نه داشته و بخواه ای ما هم خدا جوری کنه کار ما هم ای زره انشاءالله که موفق بوید ای کار لنده کنید موفق باشید فاطمه تازه کردی او خوشم خوشم؟ شرایط خمونه چی دید این نکن بچون مطمئنی؟ تشکرش که؟ نه ما هم بیام راست بیا خوش تا سش در نکنه اشگاهی اوستا داشتی یا بس دو چای نمیرم رفت نره دزی کنی محمد درد سر درست نکن درد سر درست نکنی اگه خواستی جور کنی کار کده جور کن